خدا قوت. برسیم به قسمت این که از کجا شروع کنیم. یادتون باشه بچه ها، من توی صفحه پروفایل بهتون گفتم اسمتون خیلی مهمه، آیدیتون، عکستون خیلی مهمه، اسم زیر عکس مهمه، دسته‌بندی کاتگوری مهمه، اون تردز اگه راه اندازی کردین که هیچی، بایوتون مهمه، آدرس وبسایت مهمه و دیگه صفحه بایوتون. معمولا زیر آدرس وبسایت شما یه چیزی دارین به اسم هایلایت. اگر تصاویر بایوی من رو نگاه کنین، من بهتون نشون بدم، متوجه میشین که من زیر عکسام یه چیزی دارم. الان بهتون نشون میدم عزیزانم. آها اینجا این اسلاید رو نگاه کنین. زیر آدرس سایت شما یه چیزایی میبینید، یه سری دایره مانند میبینید، به اینا میگن هایلایت. این اینستاگرام یه داستانی داره. شما اگه بیاین یهو از یه موضوع شخصی و خانوادگیتون بذارین، لایکاتون میره بالا. یهو از یه داستانی بذارین، لایکاتون میره بالا. اما یه اتفاق اینجا میفته. ما میخوایم به یه موضوعی برسیم که مردم این هایلایت ها رو نگاه میکنن. اگر میخواین به شما براتون جذابیت ایجاد بشه، هایلایتاتون رو پر کنین از افتخاراتتون، از مدالایی که آوردین، از تندیسایی که گرفتین، از افتخاراتی که کسب کردین. اینجا نگاه میکنه. اصلا به هوش مصنوعی بگین من میخوام در اینستاگرامم در قسمت هایلایت یه چیزایی رو بذارم که باعث افتخاراتم بشه، که مردم اعتماد کنن تو قیف فروش. چی بذارم تو این قسمت؟ اون بهتون میگه. رضایت مشتریانتون رو بذارین. اصلا بایوی منو نگاه کنید، هایلایت هامون، دایره هایی که زیر آدرس وبسایت هم نگاه کنید، بالای پستام متوجه میشید چی باید بذارید. کالا کنفرانس هایی که رفتم، سوابقی که دارم، اخباری که داشتم، اینا خیلی مهمه که من ساختنش رو به زودی بهتون میگم. ادامه میدیم بحثمون رو. برسیم به توضیحات پروفایل. یک چیزی تو توضیحات پروفایلتون بنویسید که مردم فالوتون کنن. حتی میتونید این توضیحات رو از خود چت جی پی تی یا بارد بپرسید. من در بایوم چی بنویسم؟ اصلا اسم کانالمو چی بذارم؟ بایو خیلی مهمه. مردم بر اساس بایو فالوت میکنن. این کارت بیزنس شماست. پس به جای بیزنس کارت اینجا باید این رو ارائه کنید و واقعا مهمه. مردم وقتی اینستاگرام شما رو میبینن یه نگاهی بهتون میکنن. من عیناً دیدم و طرز تفکرشون نسبت به شما عوض میشه. وقت بذارید برای پستاتون، وقت بذارید. خب در قسمت پست گذاری بریم آموزش اینشات رو در قسمت بعدی ببینیم تا انشاءالله در مورد پست هم براتون توضیح بدم. بریم.